خیلی توی کامنت های اینستاگرام و یوتیوب از من میپرسن که چه دوربینی بخریم، چطور دوربین مناسب رو انتخاب بکنیم. امروز میخوایم در مورد این صحبت بکنیم، چطور بتونیم بهترین انتخاب رو برای خرید دوربین فیلم برداری داشته باشیم. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. امروز میخوایم در مورد انتخاب دوربین فیلمبرداری صحبت بکنیم. چطور دوربین فیلمبرداری بخریم؟ یعنی چطور انتخاب بکنیم. مارک‌های مختلف، مدل‌های مختلف، قیمت‌های مختلف، امکانات مختلف. اگر اطلاعات خوبی در این زمینه نداشته باشیم قطعاً گیج میشین. مجبورین اون وقت بریم به حرف فروشنده‌ها اعتماد بکنین و دیگه معلوم نیست چه بلایی سرتون بیاد. ممکنه بلای خوبی به سرتون بیاد، اما ممکنه که اتفاقای خوبی هم نیفته. امروز می‌خوایم توی چند دقیقه در مورد این صحبت بکنیم، چون که من برای هر کدوم از تجهیزاتی که دارم، دوربین‌ها و لنزها و تجهیزاتی که دارم، واسه هر کدومش ساعت‌ها و روزهای زیادی رو مطالعه کردم، مقایسه‌ها رو خوندم، تحقیق کردم و رسیدم به اون مدلی که فکر می‌کنم بهترین انتخاب هستش. در واقع بهش میگن سویت اسپات، یعنی نسبت مناسبی بین هزینه‌ای که پرداخت می‌کنید و امکاناتی که دریافت می‌کنید همیشه یه جا هستش که شما بهترین امکانات رو دریافت می‌کنید با کمترین هزینه. یه جای این اله کلنگی تراز میشه و من سعی کردم همیشه اونها رو انتخاب بکنم. الان در مورد این می‌خوام صحبت بکنم. 7 مورد رو من مشخص کردم که برای خرید دوربین فیلمبرداری باید بهش دقت کرد. اگر این 7 مورد رو به ترتیب شما موقع انتخاب دوربین مد نظر قرار بدین، میتونین این اطمینان رو داشته باشین که بهترین انتخاب رو با توجه به بودجهتون انجام بدید. از اون 7 مورد، اولین مورد قیمته. شما باید بودجه‌ای که میخواین هزینه بکنید برای خرید دوربین رو بدونید. فرض میذاریم شما یک بودجه مثلا بین چه میدونم مثلا 20 میلیون تومان تا 30 میلیون تومان میخواین هزینه بکنید. بهترین راه برای اینکه متوجه بشید و بدونید چه دوربین هایی توی این بازه بودجه شما در دسترستون هستش اینه که برید توی سایت آنلاین مثلا دیجیکال، برید تو قسمت دوربین ها و بازه قیمتی تعیین بکنید. یک سری دوربین اونجا برای شما میاد که میدونید توی رنج قیمتی شما هست. این رو بگم، دیجیکالا بهترین گزینه برای خرید دوربین نیست. راهکار خوبیه که ببینید چه دوربین هایی در دست هست. اون دوربین ها رو بردارین یادداشت بکنید که مثلا 10 تا 5 تا 15 تا دوربینه که شما میتونید با اون بودجهتون تهیه بکنید. دومین موردی که باید بهش دقت بکنیم توی خرید دوربین اینه که دوربین مال چه سالیه. هیچ چیزی بدتر از این نیست که شما برید یک دوربین بخرید و بعد ببینید که مثلا با یک مبلغ خیلی کوچیک اضافه تر اگه پرداخت می‌کردید میتونید نسخه بروز شده و بهینه شده اون دوربین رو بخرید. مثلا این دوربین GH5 هست. الان توی آگوست 2021 که هستیم مارک 2 این دوربین اومده و چند ماه دیگه این GH5 و GH6 خواهد اومد. مثلا توی پاییز امسال اگر شما خواستین این دوربین بخرید، اختلاف قیمت GH5 و GH6 خیلی چشمگیر نخواهد بود وقتی که GH6 بیاد تو بازار. لذا اگر شما اطلاعی نداشته باشین از اینکه بروز شده این دوربین اومده و بعد برین این رو بخرین، ناراحت میشین، قطعا میبینید که ضرر کردین. هر وقت دوربین رو انتخاب کردین برای خریدش، برین در موردش مطالعه بکنید که ببینید آیا بروز شده اون دوربینی که انتخاب کردین توی بازار هست یا نه. مثلا زمان 6D مارک 2 این اتفاق افتاد. 6D دوربین خیلی خوبی بود، کانون 6D. وقتی که مارک 2 اومد خیلی نمی‌دونستن و میرفتن تو 6D می‌خریدن و می‌دیدن که خب مثلا چه می‌دونم مثلا با 2 میلیون تومان بیشتر میتونستن 6D مارک 2 بخرن و سعی کنید همیشه این اتفاق رو ازش جلوگیری کنید، با اطلاع برید خرید بکنید. سومین نکته که باید بهش برسیم رزولوشن یا ابعاد تصویری هستش که دوربینتون میتونه بگیره. 1280 در 720 که به این میگن HD، 1920 در 1080 یعنی 1920 در 80 به این میگن فول HD و 4K که 3840 در 2160 هستش. خروجی هایی که الان بیشتر داره استفاده میشه فول HD یعنی 1920 در 1080 هستش، اما چیزی نمونده که 4K به استاندارد روال معمول تولیدهای ویدیو تبدیل بشه. پس توصیه میکنم دوربینی که میخرید دیگه حداقل 3840 در 2160 رو ساپورت بکنه. توی جدول مشخصات با عنوان مثلا ریکوردینگ سایز یا ویدیو رزولوشن با این عناوین توی جدول مشخصات دوربین می‌نویسن. نکته بعدی فریم ریت تصویر هست.
FPS frames per second. دوربین شما چند فریم در ثانیه میتونه فیلم برداری بکنه در اون رزولوشن مد نظر. اگر ما پیش‌فرضمون رو بزنیم فقط در مورد 4K داریم صحبت میکنیم، یعنی 3840 در 2160 صحبت میکنیم، باید این رو توی جدول مشخصات دوربین دنبال این بگردیم که این دوربین در این رزولوشن 4K چند فریم بر ثانیه میتونه فیلم برداری بکنه. الان دوربین‌هایی هستن که مثلا توی 4K فقط 30 فریم بر ثانیه میگیرن، اما توی فول اچ دی در رزولوشن پایین‌تر 60 فریم بر ثانیه هم میگیرن. حالا تفاوت فریم بر ثانیه چیه؟ فریم بر ثانیه هایی که معمولا استفاده میشه 24 هست. تو پرانتز میگن 24، وقتی میگن منظور 23/976 فریم بر ثانیه هستش، یعنی در نزدیک 24. 25 فریم هست که استاندارد تلویزیون ایران و یه سری کشورها. 30 فریم بر ثانیه که این 30 هم 29/976 هست درستش، 30 فریم بر ثانیه، و 60 فریم به بالا، 60 96 و 120. تفاوت اینها چیه؟ تصاویر سینمایی که ما عادت داریم توی فیلم ها ببینیم 24 فریم بر ثانیه. نوع حرکت موشن هایی که توی تصویر هست، حرکت کاراکتر آدما، یک لرزش خیلی ریزی داره که ما از اول که فیلم دیدیم با 24 فریم بر ثانیه دیدیم و چشممون عادت کرده و به اینها میگن تصاویر سینمایی. سینمایی بودن تصویر یکی از خصوصیتاش اینه که تصویر 24 فریم بر ثانیه باشه. اگر شما یک تصویری رو، مثلا این خودکار رو من میندازم بالا میفته زمین، اینو اگر 24 فریم بر ثانیه بگیرید و همین رو 30 فریم بر ثانیه بگیرید، کنار هم ببینید، تفاوتشون براتون مشخص میشه. 30 فریم بر ثانیه تصویر خیلی موبایلیه، انگار مثلا با موبایل فیلم گرفتن، یه فیلم خیلی غیر سینمایی هستش، مستندطوری هست. اما 24 ها نه، مثل تصاویری که توی فیلم‌های سینمایی می‌بینید. حالا 60 فریم چی؟ فریم ریت های بالاتر چی؟ هر چقدر شما فریم ریتتون بالاتر باشه امکان این رو پیدا میکنید که تصاویر رو اسلو موشن بکنید. 60 دیگه کمترین مقداریه که به درتون میخوره واسه اسلو موشن. هرچند این عدد بیشتر باشه، 60 باشه، 92 96 بعضی دوربینا دارن، 120 باشه، 240 باشه، 480 باشه، هر چقدر تعداد فریم بر ثانیه که دوربینتون میگیره بیشتر باشه، میتونید توی تدوین سرعت پخش فیلم رو کم بکنید. حالا این به چه درد میخوره کم کردن از سرعت پخش فیلم؟ توی تصاویر تبلیغاتی، توی پروژه های تبلیغاتی، یا یک کار داستانی دارید میکنید، توی نحوه نمایش احساسی که میخواید توی فیلمتون به وجود بیاد، استفاده از تصاویر اسلو موشن یکی از اون ترفندهایی که کارگردان درجه یک به موقع ازش استفاده میکنن، باعث میشه حس و حالی که میخوان خیلی بهتر توی فیلمشون نمایش بدن. پس اگر تصویر شما فریم ریتش پایین باشه، یعنی از 60 کمتر باشه، تقریبا شما امکان انجام اسلو موشن رو ندارید. حالا اگر 60 فریم بر ثانیه باشه، شما یه مقدار میتونید اسلو موشن بکنید. 120 باشه خیلی بهتر میکنید. 240 فریم بر ثانیه باشه خیلی خیلی بیشتر میتونید اسلو موشن بکنید. حتما تصاویر رو دیدین که مثلا یک میوه میفته توی ظرف شیر، مثلا توی تبلیغات خوراکی‌ها و اینا بیشتر استفاده میشه. اینها اعدادش 5000 و 10000 فریم بر ثانیه هست، 2000 فریم بر ثانیه هست. اینجوریه. توی دوربین‌های کانسومر اینها خیلی کم پیدا میشه و یا پیدا نمیشه. پس اگر ما فرض رو بر این بذاریم که رزولوشنی که توی لول قبل، توی مرحله قبل انتخاب کردین 4K هستش، دوربینی که انتخاب میکنید باید حتما 60 فریم بر ثانیه رو ساپورت بکنه که بتونید اسلو موشن بگیرید. میرسیم به مورد پنجم، سنسور دوربین. سنسور چیه؟ سنسور یک قطعه مستطیل توی دوربین هستش. کارش چیه؟ کارش نوری که از لنز دوربین رد میشه و به اون سنسور میخوره، اون رو تبدیل میکنه به دیتای دیجیتال که وارد پروسسور دوربین میشه و میره تبدیل میشه به اون فایلی که توی کارت حافظه دوربین برای ما ذخیره میشه. سنسورهایی که معمولا استفاده میشه 4 اندازه سنسور هستن که بیشتر توی دوربین استفاده میشن. اولیش فول فریم یا 35 میلیمتری، ارزش 35 میلیمتره که شاخص ترین دوربین هایی که توی فول فریم ها میشه مثال زد سری های 5D کانون هستش یا 6D کانون یا تو سونی A7 استریاس. فول فریم یعنی اندازه سنسورش ارزش 35 میلیمتره و بزرگترین اندازه‌ای که در دوربین های کانسومر پیدا میشه. سنسور بزرگتر هم داریم، در موردش صحبت نمی‌کنیم. دوربینایی که الان مد نظر ما هستن اینها. یه لول پایین‌تر بیایم، دوربین هایی هستن که سنسورشون APS-C، یعنی چی؟ یعنی اندازه سنسورشون یه خورده کوچیک‌تر از فول فریم. اینا توی دوربین هایی که یه خورده جمع و جورترن، یه
خود ارزون ترن توی این دوربین‌ها استفاده میشه. مثالاش هم مثلا 80D کانون، 70D کانون، 7D کانون. این دوربینایی که اکثرا داره استفاده میشه با بازه قیمتی یه خود پایین‌تر از فول فریم. یه سری دیگه سنسورها که هستن سنسورهای MFT یا میکرو فور ثرد هستن. به صورت اختصاصی این نوع سنسورها اندازه‌شون از APS-C هم یه خورده کوچیک‌تره. توی دوربین‌های پاناسونیک استفاده میشه. توی این GH5 پاناسونیک، این دوربین و اون دوربین جفتشون یکی ان، دقیقاً عین همن. توی دوربین‌های اولمپیوس استفاده میشه. توی بعضی مدل‌های بلک ماجیک استفاده میشه. این سنسور یک سنسور خاص اختصاصی، کمتر شنیده میشه، کمتر بهشون پرداخته میشه، ولی یه هیولایی هم واسه خودشون دیگه. بی‌دلیل نیست که اینجا ما همه دوربینایی که داریم پاناسونیک هم و MFT هم، مثل تمام سری‌های لومیکس GH5 GH4 و جدیدی که میخواد بیاد GH6 یا GH5 مارک 2 که تازه اومده، اینا همشون MFT هستن. یه لول بعدی هم دوربینای کوچیک‌ترن، سنسورهای کوچیک‌ترن، سنسورایی که توی دوربینای موبایل هست، سنسورایی که توی دوربینای گوپرو هست، اونها هم سنسورهای کوچیک‌تر دارن که دیگه مورد صحبت ما نیستن. چیزی که معموله اینه که میگن اگه سنسور شما بزرگتر باشه دوربینتون کیفیت تصویر بهتری خواهد داشت. به نظر من همیشه این درست نیست. مثال‌های نقص براش زیاد دارن. تصاویری که فرضاً با این GH5 میشه گرفت 10 برابر بهتر از تصاویری که فرضاً با 5D مارک 3 میشه گرفت. با اینکه اون فول فرمه، این فول فرم نیست، این MFTه، اما اصلا قابل مقایسه نیستن. زیاد وارد این بحث نمیشم، ممکنه دعوا بشه فول فریم ها و MFT ها و APS-C ها، ولی این رو هم باید بدونید که اندازه سنسورها با هم متفاوته. مورد ششم حساسیت به نور دوربینتونه. یعنی دوربین شما توی نور کم چطور فیلم برداری میکنه. اگر نور شما کم باشه یک سری موارد توی دوربینتون، یک سری پارامترها باید عوض بکنید که توی نور کم بتونید تصاویر بهتری بگیرید. دوربین های مختلف با ایزو یکسان و سایر مشخصات یکسان توی نور کم تصاویر مختلفی میگیرن. مثلا سری های سونی A7S III های سونی معروفن که توی نور کم بهتر میگیرن، تصاویر بهتری میگیرن. یکی از نقاطی که مثلا من دوست داشتم توی سری GH پاناسونیک بهتر باشه، تصویربرداری تو نور خیلی کمه. این دوربین در مقابل یک دوربین سونی با تنظیمات مشابه و همه چیز یکسان در نور کم، این دوربین یه خورده نویز بیشتری داره. پس اگر میخواین کاری بکنید که لازم تصویربرداری‌های زیادی در نور کم داشته باشین، در محیط با نور کم داشته باشین، مد نظر قرار بدین که حساسیت به نور اون دوربین رو حتما چک بکنید، ببینید توی نور کم چطور فیلم برداری میکنه. و آخرین موردم ارگونومیک اون دوربین هست. وزن دوربین چقدره؟ مطمئن باشین وزن دوربین چیزیه که اگر بهش دقت نکنین اذیتتون میکنه. ستون فقراتتون درد میگیره، دستتون درد میگیره اگر تصویربرداری رو دست بخواید انجام بدین به مدت زیاد. محل قرارگیری دکمه ها، منوش، نوع تنظیمات منو، مثلا سیستم منوی پاناسونیک رو من خیلی دوست دارم، بهش عادت کردم. منوهای کانون هم خوبه ولی من پاناسونیک رو بیشتر میپسندم، واسه همینه که کلا تمام سرمایه‌گذاری هامون رو روی محصولات سری پاناسونیک کردیم. باید بهش دقت کنید، ببینید باید با کدوم یکی از سری های دوربین هایی که جلوتون هست راحت ترین. اگر تجربه ندارید و با هیچ کدوم خیلی آشنایی ندارید، برید دنبال اون که وزنش کمتره، تو دست راحت تر جا میگیره و محل دکمه هاش بهتره. ریویو ها رو بخونید، دستتون میاد که شما با کدوم یکی از این دوربین ها راحت تر هستید. تمام این مواردی که ما گفتیم، این هفته‌ای که در موردش صحبت کردیم، مهمترین مسئله بازه قیمتیه. برای مایی که در ایران هستیم مهمترین مسئله بازه قیمتیه. پس ابتدا بازه قیمتیتون رو مشخص بکنید. توی اون بازه آن چند تا دوربینی که میتونید بخرید از لحاظ قیمت رو یادداشت بکنید و بعد ما بقیه این موارد رو توی این دوربین‌ها چک بکنید تا برسیم به اون چیزی که بهترین انتخاب براتون. دیگه میتونید مطمئن باشین همه چیز رو مد نظر قرار دادین و با توجه به هزینه‌ای که می‌خواید بکنین بهترین انتخاب رو انجام بدین. وقتی که رسیدین به مدلی که مد نظرتون هستش، نرین فوری از اولین فروشگاهی که دیدین بخرین. یک سایتی هست به نام torop.com. این ویدیو اسپانسر اونها نیست، اصلا نمیدونن که من دارم در موردشون صحبت میکنم، ولی چون کارشون خیلی درسته و من خیلی از امکانات سایتشون استفاده میکنم، گفتم اینجا ازشون یه تشکری بکنم و معرفی بکنم. سایت تورپ چیه؟ خیلیاتون احتمالاً میشناسید. شما قصد خرید یک چیزی رو دارین، هر چیزی، مثلا دوربین، مثلا
وسایل ورزشی، وسایل خونگی، وسایل الکترونیکی، هر چیزی که تو فروشگاه آنلاین پیدا میشه میرید مدلش رو توی سایت توراب میزنید. سایت توراب یک فروشگاه اینترنتی نیست، چیزی نداره که به شما بفروشه، اما کاری که میکنه چیه؟ خیلی جذابه. تعداد بسیار زیادی از فروشگاه اینترنتی رو لحظه به لحظه مانیتور میکنه و مثلا مدل GH5 یا پاناسونیک که شما توش میزنید، تمام فروشگاهایی که این محصول رو الان موجود دارن با قیمتی که دارن میفروشن اونجا برای شما لیست میکنه. شما میرید ارزون ترینش رو پیدا میکنید که تو شهر خودتون باشه، میرین سایتش رو میبینید، اگر به نظرتون قابل اطمینان اومد، یعنی این نماد اگر داشت و یه سری موارد امنیتی که خودتون بهتر میدونید احساس کردین میتونین بهش اعتماد بکنین، ازش خرید میکنید و به شما کمک میکنه قیمتا رو بدونید، چشممون بازتر باشه موقع خرید. خلاصه خیلی کارشون درسته، من خیلی استفاده میکنم، دمشون هم گرم. اگر تو یوتیوب این ویدیو رو دارید میبینید، لطفاً همین الان اون پایین دکمه سابسکرایب رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم بزنید که از اومدن ویدیوهای جدید مطلع بشید. اون لایک رو هم بزنید، خیلی به من کمک میکنه که با انرژی بیشتر این کارو بکنم. اگر تو اینستاگرام دارید این مجموعه رو میبینید، حتما فالو بکنید و لایک بکنید. این یک مجموعه آموزشی خواهد بود که به ترتیب در اختیار شما قرار میگیره. توی اپیزود بعدی میبینمتون.